بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. حضور همه سروران گرامی، خانم فریزر، خانم پتروشیا، آقای فاضل سانچرکی، جناب زواکسب، جناب اخبرواکسب صوفی، جناب پویاسب، جناب دشتیسب، جناب آقای نظری، معاون کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان و همه دوستان، خانم ها و آقایانی که تشریف آوردن در این محفل گرامی می داریم. امروز به خاطر گرد آمده ایم که از روز جهانی ختم معافیت از جرایم علیه خبرنگاران تجلیل کنیم. این روزی است که در اکثر کشورهای دنیا تجلیل می شود و معنی این روز این است که خشونت هایی که علیه خبرنگاران صورت می گیرد، پرونده هایشان باید رسیدگی صورت بگیرد و عدالت در مورد شکایات خبرنگاران تأمین شود. کمیته مسئولیت خبرنگاران افغان همه ساله از این روز تجلیل می کند و این فرصت را با وجود می آورد تا همکاران ما پیرامون مشکلات، چالش ها و قضایای خشونت میان خودشان، حکومت و جامعه جهانی بحث کنند و در پایان ما راهکاری داشته باشیم به خاطر ختم معافیت از جرایم علیه خبرنگاران و به همین منظور امروز گرد آمده ایم. دوم نوامبر که دیروز بود، مصادف به این روز جهانی بود که ما امروز از دوم نوامبر تجلیل می کنیم. در این نشست ما پنل هایی داریم زیر عنوان پروسه صلح و جایگاه خبرنگاران و رسانه‌های افغان در آن، که بحث بسیار مهم است در این بحث که چگونه خبرنگاران افغانستان و روزنامه‌نگاران کار بکنند تا جایگاه اصلیشان را در پروسه صلح حفظ کنند و هیچ گونه محدودیتی بر کارشان در صورتی که انشاءالله موفق شود برنامه صلح با وجود نیاید. همچنان پنل دیگری را که قرار است برگزار کنیم، وضعیت فعلی رسانه‌ها و چالش‌های عمده مسئولیتی فرارای کار خبرنگاران را مورد بررسی قرار داد خواهد داد که جدیدترین اطلاعات موجود بحث خواهد شد و همچنان چالش‌های جدید و خطرات عمده بحث خواهد شد. اولویت‌هایی که جهت مسئولیت خبرنگاران باید با آنها رسیدگی صورت گیرد بحث خواهد شد و اینکه دروسی که آموخته شده، درسایی که آموختیم، چگونه از این درس‌ها برای آینده استفاده کنیم مورد بحث قرار خواهد گرفت. و پنل بعدی اقداماتی است که باید انجام شود بعد از این که خشونت و قضایای خشونت بار در مورد خبرنگاران کاهش پیدا کند. در این پنل هم بحث های پیرامون پیشرفت در خصوص مسئولیت خبرنگاران، درس های آموخته شده، جلوگیری از ارتکاب خشونت علیه خبرنگاران و رسانه ها، مکلفیت های جوانب زیر دخل، وضعیت معافیت جرایم علیه خبرنگاران، اقدامات و حمایت های مورد نیاز از جانب حکومت، ارگان های امنیتی، جامعه جهانی و سازمان های غیر دولتی بحث خواهد شد. و پنل آخری، بله، پنل آخری پنلی است که در مورد پلان اجرایی بحث خواهند کرد که چگونه برنامه های اجرایی روی دست گرفته شود که ما در پایان روز به یک وضعیت بهتر از امروز برسیم. در این شک نیست که افغانستان یکی از کشورهای خطرناک برای کار خبرنگاران است. پرونده های شکایت و پرونده هایی که در مورد خبرنگاران وجود داشته اکثراً با تعنیبش برخورد صورت گرفته. از 401 پرونده که فرستاده شده بود با ارگانهای وزارت امور داخله، لوی سارنوالی و امنیت ملی که کمتر بود، اکثر از این پرونده ها اگر به دادگاه هم فرستاده شده، متاسفانه قوه قضاییه این دادگاه ها را علنی نکرده و در جریان قرار نداریم که چگونه برخورد صورت گرفته. برخی از شکایات هم به دلیل تأخیر و تعنی ارگان‌های مسئول تحت مرور ایام آمده و از بررسی بیرون ساخته شد که سی پی جی هم میگه که کمترین دوسیه ها مورد بررسی قرار گرفته است در این مدت. اگر قرار به این باشد که افراد و اشخاصی مورد مرتکب
خشونت علیه خبرنگاران شوند، بعد هم هیچ گونه بازخواستی از اینها صورت نگیرد، به دادگاه و به محکمه فرستاده نشوند، معنیش این است که خشونت علیه خبرنگاران در افغانستان افزایش خواهد یافت. جز موارد قتل و اختطاف که بیشتر گروه های تروریستی مانند طالب و داعش متهم به این اعمال خشونت بارند، متباقی سایر تمام موارد از لتکوب، تهدید، تخریب، بازداشت های موقت اکثرا از جانب منصوبان دولتی، زورمندان محلی و حتی سکتور خصوصی صورت گرفته که رسیدگی به این قضایا کار دشوار نیست. اما ارگان هایی که مسئول بودند و مسئول هستند باید در این زمینه توجه کنند که کمتر توجه صورت گرفته. بعد از ایجاد کمیته مشترک رسانه و حکومت، دو نهاد دیگری در دو نهاد امنیتی به وجود آمد. نهاد حمایت از خبرنگاران در وزارت امور داخله و هماهنگی از خبرنگاران در امنیت ملی که قضایای خشونت را بررسی میکنند. نهادی که در امنیت ملی به وجود آمده تا جای کار خودش را به وجه احسن انجام داده، اما نهادی که در وزارت امور داخله با حضور نمایندگان فدراسیون رسانه‌ها و خبرنگاران افغانستان کار میکرد، حداقل پیش از انتخابات تا کنون هیچ جلسه نداشته و به همین خاطر تعقیب قضایا با کندی مواجه بوده است. در حال حاضر که وضعیت افغانستان هم در یک مرحله حساس قرار دارد، تقاضای ما از حکومت افغانستان، از ارگان‌های مربوط این است که به قضایای خشونت علیه خبرنگاران با جدیت برخورد کنند و آنهایی که مرتکب خشونت می‌شوند، آنهایی که مرتکب جنایت علیه خبرنگاران می‌شوند، به وجه احسن باید رسیدگی صورت بگیرد و اینها به دادگاه فرستاده شوند، مجازات شوند تا عبرت باشد به دیگران. یک بار دیگر حضور همه دوستان را خیر مقدم عرض می کنم. ما امیدوار هستم تا پایان روز ما بحث های سازنده داشته باشیم. از حضورتان تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. محترمه خانم پتروشیا، نماینده محترم یونسکو در افغانستان، خانم فریزر، نماینده محترم یونما، جناب توحیدی از مسئولان ارشد کمیته مسئولیت قضایی و مسئولیت خبرنگاران، ما یک کمیته مسئولیت قضایی هم داریم با اشتباه شد، و همچنین عضو ارشد فدراسیون روزنامه‌نگاران، اعضای محترم فدراسیون، جناب نظری، همکاران رسانه‌ای، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار سپاسگزار هستم که امروز به ابتکار کمیته مسئولیت خبرنگاران روز جهانی معافیت از جرایم خبرنگاران تجلیل میشه و این محفل با شکوه و بزرگ برگزار میشه. جرم و جرایم هیچگاه معافیت نداره و هر نوع جرمی که باشد طبعا معافیت نداره. جرم در حق هیچ شهروندی قابل معافیت نیست، چه برسه به این که جرایم و جرمهای علیه خبرنگاران، این پیام رسانان آزادی و آگاهی و روشنگری صورت بگیره. اما در افغانستان متاسفانه ما در یک شرایط خاص و ویژه قرار داریم. ما هنوز در شرایط عادی نیستیم، در یک شرایط جنگی قرار داریم. شرایط حساس و فوق‌العاده‌ای هست که متاسفانه وضعیت موجود حاکمیت قانون را به چالش گرفته. علی‌رغم تلاش ها و کوشش هایی که حکومت افغانستان داره، علی‌رغم تلاش های زیادی که نهادهای مدافع حقوق شهروندی، نهادهای مدافع حقوق خبرنگاران و آزادی بیان، نهادهای حقوق بشری داره، اما متاسفانه ابعاد چالش ها و مشکلات به قدر وسیع و گسترده و زیاد است که در این مدت ما نتوانستیم بر
قانون شکنی ها، قانون گریزی ها و قانون ستیزی ها غلبه کنیم و بتانیم قانون در کشور حاکم بسازیم. چنان که امروز در یک شرایط جنگی نیروهای قهرمان امنیتی افغانستان در خط مقدم جنگ قرار دارند، بعد از نیروهای امنیتی خبرنگاران ما و رسانه های ما در خط مقدم هستند. وقتی ما تلفات فراوانی در قسمت نیروهای امنیتی خود داریم که اعلان شد که 45,000 نیروهای امنیتی ما شهید شدند، اما چون در خط مقدم باز هم خبرنگاران ما قرار دارند، رسانه های ما قرار دارند، طبعا خبرنگاران و رسانه ها آسیب های فراوانی دیدند. ما بیش از 100 نفر از خبرنگاران عزیز خود طی سالها از دست دادیم. به تعداد زیادی رسانه های ما حملات مسلحانه صورت گرفت. تعداد زیادی خبرنگاران عزیز ما مورد لت و کوب و توهین و تحقیر قرار گرفتند. و در این زمینه ما چند مشکل داریم. مشکل اصلی و اولیه ما گروه های تروریستی هستند که بخش زیادی از این جرم و جنایت توسط گروه های تروریستی صورت گرفته و طبعا اونا دشمنان شناخته شده، علنی، آشکار و دشمنان فطری خبرنگاران ما هستند. گروه های تروریستی، گروه های حراس افغان با نفس روشنگری و آزادی اونا مخالفت دارند. اونا فطرتاً با آزادی مخالف هستند، با کثرت‌گرایی مخالف هستند، با آوازهای متفاوت مخالف هستند. اونا طرفدار یک صدا و یک ندا هستند و طرفدار شریعت خودخوانده خود هستند و چیزی است که متاسفانه ما هنوز هم با اونا رو در رو هستیم. در جبهات مختلف در حال درگیری و جنگ هستیم. از اونا دیگه او توقع و انتظاری نداریم که اونا تحمل کنند صدای ما را، فریاد ما را، آزادی بیانه، آزادی رسانه ها را تحمل کنند. هر جا دستشان رسید امکانات برایشان میسر بود این ضربه را وارد میکنند. اهم از گروه های تروریستی را میفهمید که گروه های مختلفی هستند با شدت و ضعفی که دارند، اما در یک چیز اونا مشترک هستند که او دشمنی با آزادی بیان و با روشنگری است. مشکل دیگر ما با گروه های زورمند و مافیای فساد و قدرت است که میخواهند سوء استفاده های کلان اقتصادی و مالی و سیاسیشان پوشیده و مکتوم و مخفی باقی بماند و روزنامه‌نگارانی که خطر میکنند، ریسک میکنند و تلاش میکنند تا این فساد افشا کنند، تا این قانون شکنی ها را افشا کنند، این قانون گریزی ها را افشا کنند، طبعا اونا در برابر این جریان های مافیایی قرار میگیرند که این جریان های مافیایی متاسفانه اینا هم در تعداد زیادی از حوادث و رویدادهای علیه خبرنگاران دست داشتند. بعضی از مقامات حکومتی ما هم متاسفانه که هنوز اونا خود تابع از قوانین و مقررات و نظام و سیستم حکومتداری نساختند، گاهی اونا هم توقعات بیجا و غلط از خبرنگاران دارند. فکر میکنند که در ولایات و در جای مختلف یک خبرنگار مطابق میل اونا و خواسته اونا در واقع مسائل گزارش کنند و واقعیت ها را انعکاس بدن و وارونه به نفع یک مقام محلی یا یک مقام قدرت، که یک توقع بجای نیست. خبرنگار باید واقعیت ها را بنویسه، حقایق انعکاس بده، از قانون حمایت کنه،
از حقوق شهروندی حمایت کنه، علیه فساد باشه، علیه قانون شکنی و قانون گریزی باشه. این کار یک خبرنگار است که باید این خطرات قبول کنه. اینا مشکلاتی است که با همه این دشواریایی که بوده خود یک بخشی است حوادثی هم که رخ داده توسط نیروهای بین المللی صورت گرفته. بعضی از ژورنالیست های ما توسط قوای امنیتی بین المللی به شهادت رسیدند که در این رابطه هم گزارش های یا درخواست های به وزارت محترم خارجه رفته که از مجرای وزارت خارجه به این مسائل رسیدگی صورت بگیرد. من واقعا سپاسگزار هستم از فدراسیون روزنامه‌نگاران، از نهاد نی دیدبان رسانه‌ها که روز مره حوادث و رویدادهای ژورنالیستی را پیگیری میکنن، واکنش نشان میتن، موقف گیری دارن، حساسیت نشان میتن که قابل قدر و ستایش است. از کمیته مسئولیت خبرنگاران که اینا هم به سهم خود تلاش‌های زیادی کردن و علاوه بر این که واکنش‌های داشتن، همواره در جهت مسئولیت خبرنگاران و اینکه چطور خبرنگاران باید با وسایل حفاظتی مجهز شوند و مسئولان رسانه‌ها وظایفی دارند که باید خبرنگاران خود به میدان بدون وسایل حفاظتی روان نکنند به میدان تهیه گزارش خبر، اینا هم تلاش‌ها و کوشش‌های زیادی داشتند که طبعا مجموعه نهادهای حامی رسانه‌ها و نهادهای که در این رابطه فعال هستند در قالب کمیته مشترک و حکومت و رسانه ها هم حضور فعال دارند و همواره موضع گیری های جدی و سریع و قاطع داشتند و همواره حکومت وادار کردند که حکومت به وظایف خود عمل بکنه. در پهلویش البته منصفانه است که یاد کنیم که حکومت وحدت ملی در طول چند سال گذشته کارهای بسیار خوبی انجام داده. بارها در اینجا گفتیم که امید دوسیه های 1500 دوسیه که پروسیز شد، نیایی شد، به مراجع مربوطه ارسال شد توسط امید حکومت صورت گرفت. در 17-18 سال گذشته نا روی هم مانده بود، تلمبار شده بود، کسی سراغشان را نمی گرفت. اما در امید حکومت بود که دوسیه ها طی مراحل شد و وزارت محترم داخله و مسئولان محترم ما که وظیفه داشتن اعضای کمیته مشترک بودند با جدیت و قاطعیت پیگیری کردند. حالا در چوکات کمیته مشترک حکومت و رسانه ها با استفاده از وسایل جدید اطلاع رسانی و ابزارهای مدرن ارتباطی یک مکانیزم به وجود آمده که لحظه به لحظه به حوادث و رویدادهای ژورنالیستی رسیدگی صورت میگیرد. همین لحظه خدای نخواسته اگر در هر گوشه افغانستان یک اتفاق کوچکی علیه یک خبرنگار رخ بده، دوستان ما واکنششان میتن از طریق همین مکانیزم ارتباطی رسانه‌ای میشه و شریک ساخته میشه و نهادهای محترم امنیتی ما، نهادهای قضایی ما به این مسئله عاجل رسیدگی میکنن. هیچ چیزی نمیمونه، معطل نمیمونه و همه دوستان شاهد هستند که خوشبختانه یک شیوه و مکانیزم بسیار مناسب و خوبی در این رابطه به وجود آمده. اگرچه رسیدگی به دوسیه ها با توجه به این که نیاز به تحقیق است، نیاز به جستجو است، نیاز به پیدا کردن علل و عوامل است، زمانگیر هست یک مقداری، اما پروسه به صورت جدی روان است، دوام داره و کار صورت میگیره. من یک بار دیگر مراتب تشکر و سپاسگزاری خود است نهادهای محترم بین المللی، از یونسکو، از یونما، از همکاران بین المللی ما که با دقت و حساسیت همواره از آزادی بیان حمایت کردند، از کار آزاد خبرنگاری حمایت کردند، از گردش آزاد اطلاعات در جامعه حمایت کردند، سپورت کردند. از دوستان بین المللی خودم تشکر میکنم، از نهادهای حامی رسانه ها و فدراسیون هم سپاسگزار هستم که در این رابطه کارهای خطیر و بزرگی انجام دادن. و السلام علیکم. Thank you and good morning. For starters, I apologize that I do not speak Dari or Pashto, so my apologies for that. Before I read out the statement of the Director General of UNESCO,
for the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. I would like to acknowledge and thank the Afghan Journalist Safety Committee, Dr. and Mr. Tahidi, for all the work in organizing this event. Also for Mr. Sanchariki for his participation and support, and UNESCO through Madam Fraser. Friends, colleagues, really thank you for joining us today. This is a very important day. It's an international day, which is generally held on the 2nd of November. If you would give me a few minutes, I will read out the statement of the Director General of UNESCO. The statistics are sobering. In the last 10 years, at least 881 journalists have been killed around the world simply for telling the truth. 44 have died so far in 2019 alone. In 9 out of 10 cases, these crimes have gone unpunished. UNESCO seeks to prevent these tragedies by promoting a self-safe environment for journalists and media workers, notably through the United Nations Plan of Action on the Safety of Journalists and the Issue of Impunity. However, when the worst happens, UNESCO calls for those responsible for journalists' deaths to be held accountable. It fights impunity in the field by training judges, members of the judiciary, cooperating with human rights courts, and working with governments to create national prosecution mechanisms. These actions are also supported by a new Global Media Defense Fund, which was created at the initiative of the United Kingdom and Canada and is administered by UNESCO. The fund complements work already undertaken by UNESCO to fight impunity around the world, including through the multi-donor program on the freedom of expression and safety of journalists and the international program for the development of communication. It will do this in particular by fostering legal cooperation and supporting the continuing of the work by journalists who have been killed. On November 2nd, this year's International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists, it is focused on local journalists. Through the campaign, Keep Truth Alive, it changes the perception that murders only happen far from the public eye, primarily targeting foreign war correspondents. It shines the spotlight on local journalists working on corruption and politics in non-conflict situations who represent 93% of journalist deaths in the past decade. UNESCO holds to account all those who put journalists at risk, all those who kill journalists, and all those who do nothing to stop this violence. The end of a journalist's life should never be the end of a quest for peace. Thank you so much. Thank you very much. Excellency Deputy Minister for Information and Culture, Mr. Tahidi, Madam McPhillips, ladies and gentlemen, distinguished participants for this event. It is a great pleasure to be with you today to mark the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. I'd like to congratulate all the organizers for gathering today and for ensuring the presence of media workers from not only Kabul, but also from outside, and for also organizing similar discussions in Herat, Balkh, Nangarhar, Kandahar, Kunduz, Ghazni, and Khost. First and foremost, I wish to express my deepest respect to all journalists in Afghanistan who put their lives at risk, face intimidation and threats, whilst continuing the vital work of informing people. Your work is critical because information is critical. Media reporting provides early warning and allows societies to make informed choices on issues related to governance, peace, human rights, economy, culture, and many other aspects of everyday life. Speaking truth to power of any type is a fundamental function in a democratic society.
and exercising the right to freedom of expression in a country at conflict entails enormous risks. Journalists and media workers, women, men, and their families are at the front line, often paying an expensive price for the exercise of their professional responsibilities. Allow me and all of us within the UN system to pay tribute to your courage. We heard from Madame Phillips the startling and deadly statistics of that journalists pay as they carry out their function. Impunity leads to more killing, as well as to self-censorship, and is often a symptom that works that within a conflict leads to more conflict and that furthers the breakdown of law and a judicial system. I wish to emphasize that journalists, as well as all civil society actors, including human rights defenders, are unequivocally classified as civilians in the context of an armed conflict and must be protected under international humanitarian law. Media freedom and freedom of expression are recognized within the human rights system. Article 19 of the International Covenant on Civil and Political Rights protects freedom to seek, receive, and impart information and ideas, orally or in written form, or through any media. Media plays a major role in protecting and promoting human rights. Media freedom and freedom of expression are among the greatest achievements of Afghanistan in the last 18 years. Yet, as we have heard, too many journalists are attacked or intimidated or, at worst, killed. This is not acceptable. The United Nations General Assembly proclaimed the 2nd of November as the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. The resolution urged member states to implement definite measures to counter the present culture of impunity. I am very encouraged by the work undertaken so far by the government, media, and civil society organizations, as well as the Afghanistan Independent Human Rights Commission, to fight impunity by setting up national protection mechanisms. For instance, exactly 1 year ago, the guidelines on security and safety of journalists and media were adopted. I look forward to hearing how we can together strengthen this and support it, as well as other mechanisms, and what role we, as members of the international community, can play in supporting you in these endeavours. I wish you a fruitful and productive discussion today.